خط‌نگاره ها از یک دغدغه دیرپا شروع شد. بعد از انقلاب در تمام مملکت اتفاق افتاد، در هنرمندان هم همینطور، در تمام انقلاب‌های جهان همینطور هست، در پی یافتن هویت. اصلا یکی از دلایل انقلاب‌ها همینه. چیزی داره از دست میره که قطعا انقلاب میشه، چیزی از بین رفته، چیزی مخدوشه، چیزی بیماره. یک تفکر جمعی اتفاق میفته که اون رو باید نشون سر جاش، اون رو باید درست کرد. در تمام انقلاب‌های جهان این اتفاق افتاده که وقتی که آرام شده نشستن همه دوباره به فکر کردن، میگن ما کی هستیم؟ ما چی هستیم؟ ما چی بودیم؟ چرا الان نیستیم؟ میخوایم چی بشیم؟ خب کشور کهنسالی هم مثل ما بعد از عبور از یک انقلاب، بعد از تجربه موفق در یک انقلاب که در انقلاب مشروطه نتونسته بود، اما بسیار اتفاقات در انقلاب مشروطه افتاد که بخشی از فرهیختگی ایران از اون زمان در اومد و همچنان این من کیستم یا ما کیستیم از همونجا شروع شد، در ادبیات ما بسیار تأثیر گذاشت، در ترانه هامون تأثیر گذاشت. همون آغاز که بعد از کودتای 32 کم کم فروکش میکنه، این خورده سرکوب میشه، آرام میشه، اما همچنان اون زیر روان این یافتن هویته که من معتقدم که جنبش سقاخانه از همونجا برمیخیزه که نقاشامون دارن در این پی این میگردن که ما چگونه میتونیم ایرانی باشیم. اصلا ایرانی چیه؟ ایرانی رو ما تو شعر و ادب میتونستیم تعریف کنیم، ولی تو حوزه تجسمی بعد از قاجار یک گسست داریم. کجا هستیم؟ در گرافیک هم ما وقتی که دانشگاه ها باز میشه بعد از انقلاب فرهنگی، همیشه سر کلاس این مبحث بود، همیشه حرفش زده شد، همیشه دغدغمون بود، همیشه دور و همکارایی که جمع شدیم این مبحث بود. چرا ژاپن گرافیک داره؟ ما یک اثر، یک پوستر ژاپنی نگاه کنیم میفهمیم ژاپنیه، حتی بیان که نوشتهش رو بخونیم، چون نوشته اونا رو که تشخیص نمیدیم با چینی یا کره‌ای، اینا همن. اما چرا ژاپنیه؟ عکاسیشون چجوری آرتیستش به اون فرم دست یافته که معلومه. یا بعضی کشورهای دیگر. حالا بگذاریم مثلا از دوران مثلا گرافیک انقلابی روسیه که مشت و پرچم سرخ و ستاره سرخ و همه اینا هست که خب آشکارا معلومه، یا حتی مال دوران انقلاب مائیستی چین. اولین تأثیراتی که آغاز شد پرداختن به هنر اسلامی بود و اسلیمی ها و تذهیب ها و اینها رو همه رو رفتیم یک بار مرور کردیم و نگاه کردیم. نقاشی های قالی ها رو، طراحی های کاشی ها رو، همه اینها رو نگاه کردیم و آوردیم و تأثیرات بسیار زیادی داشت. کارنامه رو که مرور میکنیم، همینجا پوسترهای من رو هم که مرور میکنیم، بسیاری کارهایی که حتی در نشانه ها، مثلا نشانه بنیاد فارابی دقیقاً پیچش اسلیمی درونش کار شده برای اینکه نگاه داره به اونجا میشه که بتونه خودش بگه ایرانی هستم، در ضمن اینکه از خط نستعلیق هم استفاده شده در اون، اما تبدیل به نشانه آرمم شده که بدون اینکه خوانا هم باشه یا نیازی باشه خودش یک نشان میشه. اما
این میره به سمت خیلی افراطیگری، مثل همه خلقیات دیگری که داریم ما. خاطرم هستش که یک زمانی که یک روز در دانشکده سر کلاس بسیار بد حرف زدم سر این قضیه بود که یک تبلیغ موتورسیکلت دیدم که بزرگم پرینت کرده بودن، به دیوار زده بودن، پشت سر موتورسیکلت از این موج‌ها و خطهای اسلیمی آورده بودن. اصلا این صنعت به اون فرهنگ غنی ربطی نداره. از موتورسیکلت نمیتونه ما بچسبونیمش به اسلیمی. این یک غنایی پشتشه، این یک صنعت معاصره. یک چیز دیگری که ممیز به ما یاد داد این که از دانشجویامون مخصوصا در پایان نامه‌ها بخواهیم بروند گنجینه بزرگ تصویری کهنمون رو ورق بزنن، حتی اگر کاری ارائه ندند اونها رو کپی کنن و بردارن بیارن و تبدیل پایان نامه بشه. این مرور کردنه. من به شخص با دانشجویان کرمانی فرستادم که نقوش پته ها رو جمع بکنن. دانشجویان عشایر رو فرستادیم که نقوش مثلا گیاهان و جانورانی که توی گلیم ها و قالیا کار میشه پیدا بکنن. گنجینه بزرگی شد. همه اینها جمع شد. اما تمرینی که من خواستم با بچه ها بکنم این بود که ما خطمونه که خیلی خاصه، علاوه بر همه اونها خط فارسی خط خاصیه، مخصوصا نستعلیق و شکست نستعلیق با خط عربی فرق میکنه، با خط تمام جهان فرق میکنه. اگر خط چینی یا هندی یا عبری یک شخصیت داره که ما مستقیم میگیم خودشه، غیر از لاتین که ما به همه میگیم لاتین، فرانسوی و آلمانی و انگلیسی و همه رو، ایتالیا، همه رو میگیم لاتینی، همه یک ریشه دارن. اما خط فارسی یک ریشه خاصی داره که فقط مال خودشه. تنها خطی است که مخصوصا تو نستعلیق در کنار منحنی‌های بسیار کشیده نقطه های مربع میذاره، یعنی دو شکل، دو فرم کاملا متضاد رو کنار همدیگه پیوند داده. یک شین یا یک نون که زیباترین نشه در یک دایره بسیار زیبا یک مربع نشسته. هیچ جای جهان نداریم. و اون موقع همه میگفتن خط فارسی ظرفیت نداره، اصلا باهاش نمیشه کار کرد، پوستر نمیشه کار کرد، سخت، دست و پاگیره. دست و پاگیر بودنشو نرفتن تجربه بکنن که راهکار پیدا بکنن. در پی این حرفا و صحبت‌ها و تمرین‌های با دانشجویان بود که من فکر می‌کردم که چند تا نمایشگاه گذاشته شده بود از طریق خوشنویسان. یک سوال همیشگی برام اتفاق افتاد که همچنانم میپرسم: چرا خوشنویسان اینقدر تو بورسن؟ همچنانم هستن. خب خوشنویسی هنری کهن بوده که حتی گاهی اوقات لغت مقدس هم، صفت مقدس هم بهش دادن، گرچه نوشتن که تقدیسی توش نیستش، که اگر کلام قرآن رو بنویسی قداست در کلامه، در رفتار تو که نیست که. اما این احترام دقیقاً به خاطر اینکه همیشه کتابت قرآن اتفاق افتاد و نسخ حافظ رو نوشتن، این احترام برقرار بود. اون رو میفهمم. اما در هنر معاصر، مخصوصا وقتی که گرافیک هم حضور داره، آیا اگر من قرار است که روی جلد کتاب حافظ و سعدی رو بنویسم که نوشتند با خط نستعلیق، آیا باز با شاملو و سپهری و فروغ فرخزاد هم میتونم این کارو بکنم؟ آیا این خط نسبت داره؟
من میتونم شعرهای فروغ رو با نستعلیق بنویسم یا شاملو رو. اصلا جنسیت تفکر معاصر اونها و تفکر شاعرانشون با اون خط کهن نمیخونه. متاسفانه طراحی فونت هم ما زیاد نکردیم. سالهای اخیر کمی اتفاق افتاده که داریم میکنیم. ما فونتامون همه قلمهامون از اون طرف اومده. قلمهای تبدیل شده عربی است که فارسیشون کردیم. اکثرشون هم طراحان لبنانی هستن که در انگلیس تحصیل کردن. در پی این تمرین رفتم دنبال یک گونه دیگر نوشتن، آزاد نویسی دیگر. البته خیلی به خوشنویسی های خودمون بجز کتاب و از نوع کاغذ نگاه کردم، مثل کاشیکاری ها و کارهای خط روی آجر و امثال هم، و اومدم روی شاعران معاصر کار کردن که تمرینی با در حقیقت خط دیگر بکنم. خط دیگر، خط نقاشی نیست، متفاوته با خط نقاشی و اون تجربه موفق بسیار عظیمی کردن کسانی که خط نقاشی کار کردن و از اون موقع خطنگاره ها در حقیقت جا افتاد و خوشبختانه بسیاری دوستان دیگر هم شروع کردن ادامه دادن و اینها. در پی این تفکر بود که ظرفیت‌های درونی شعر باید خودش رو القا می‌کرد، که مثلا قوقلیقو خروس می‌خواند نیما رو آیا میشه اون ظرفیت فونتیکش رو هم پیدا کرد؟ آیا رنگ هم میشه از درونش یافت؟ مثلا قوقلیقو باید چه رنگی باشه؟ این قلم از اونجا در اومد و تو تجربه های متفاوت، تو سالهای متفاوت دیگر آمد جلو، که این اولیش 76 و بعد تجربه بعدی سال 78 بود که یک نرم افزار پیدا کردم تو کامپیوتر که این کار رو بکنم، یعنی بنویسم. نرم افزاری بود که کمکم کرد. تا اونجا همه با دست بود، اما کامپیوتر همیشه در کنار بود و میخواستم این رفتار مدرن توش باشه. وقتی که می نوشتم اسکن می کردم، اما رو کامپیوتر تمام اتودهامو رو می کردم تو نرم افزار و خروجیم هم از نرم افزار می گرفتم، تبدیل به فیلم می کردم برای چاپ سریگرافی سیلک. من یه خورده در خیلی جاها عمدن ماندم که خوانده هم بشه. این کاری که خوشنویس قدیمی ما وقتی که یک قطعه می نوشت یا یک مصرع می نوشت دلش میخواست در عین اون قدرت نمایی که بکنه اما خوانده بشه. این نیز بگذرد که همه هم به دیوارشون می آویختند. این حکمت ادیبانه‌ای که پشت تفکر و فرهنگ ماست ازش ناگزیریم. در همین شعر همچنان در ما مستحکمه. وقتی هم که شعار میدیم هم باز با قوافی درست میسازیم، حتی اگر طنز درونش باشه. دوره بعدی سال 86 800مین سال تولد مولاناست که در پی این تداوم خطنگاره ها من شروع کردم شعرهای شاعران رو مرور کردن و در فرصت ها همینجوری کتابچه برای خودم جور کردم که اونایی رو که دوست دارم یادداشت میکنم. دوست داشتنم به چه سببه؟ یکی این که حسم، یکی دیگر این که ظرفیت بصری اینها رو پیدا میکنم، که مثلا این قوقلیقو ظرفیت بصریش برای من این خالی های هم توی قاف هم توی واوه، اینا این فرمات به من کمک میکنه. یا طنز جان و جان ز تن مستور نیست، این ت و نونه و دو نقطه و یه نقطه ها برای من ظرفیت تصویری در حقیقت داره میسازه.
یا ای شط شیرین پرشوکت من، این همه سه نقطه‌ای در یک شعر. یا کشیده ها کجا دانند حال ما، سبک باران ساحل ها. اینا ظرفیت هاییه که وقتی خوندن به اون دلیل انتخاب میکنم شعر رو. در این انتخاباتی که کرده بودم که شاعران بسیاری بودن، چون 800مین سال تولد مولانا بود قصد کردم برم سراغ مولانا، اما باز با یک رفتار تازه تر. دستگاه جدیدی رو در این دوستانی که پرینت میکنن کشف کرده بودم، پرینترهای تخت فلت، که تابلو رو وقتی که اتودهام رو انجام میدادم، دست نویسام رو انجام میدادم، اسکن میکردم، اتودم رو باز دوباره توی نرم افزار انجام دادم، اما روی بوم نقاشی رنگ میزدم و بعد اون رو میدادم به دستگاه پرینتر که اون نوشته رو پرینت کنه روش. یعنی همچنان میخواستم که رفتار امروزی باز توی کار باشه. دوران مولانا اینجوری اتفاق افتاد. دوره بعدی شعرهای حافظ اما متفاوت است. سال 87 مستقیم همش اکریلیک روی بومه، سراغ پرینت اصلا نرفتم. تجربه دیگری بود، آزاد نویسی با پرتاب کردن جوهر. دوره بعدی خیام، سال 92 باز برگشتم این که دیجیتال پرینت بکنم روی رنگایی که روی بوم گذاشته بودم و یک نسبتی هم پیدا کردم. اسم نمایشگاه بود من، ماتیس و خیام، که به نقاشی های ماتیس که از خیلی قدیم جوانی بهش علاقه داشتم و کپی میکردم ازش، دوباره رجوع کردم و با شعر خیام آمیختم نقاشی های ماتیس رو، گوشه هایی از هر یک از نقاشی هاش رو. دلیلم هم که در حقیقت دوست داشتم این نسبت رو این بود که اون اندیشه‌ای که در خیام هست، گرچه همه مرگندیشی میگن اما همش در پی یافتن یک زندگی است یا تعریف جهانبینی است از یک زندگی، که جهانبینی هستش که گاهی اوقات میگه که ساده انگار باشی. این ساده انگاری رفتاری است که در این کات آوت ها یا برش های ماتیس که تا آخر عمرش هم ادامه داد موجوده، که عین کودک، عین کاری که بچه ها در مهد کودک میکنن، کاغذ رنگی رو میبرن میچسبونن و باهاش اثر درست میکنن. رفتار کودکانه.